گاهی جنایت ها در شرایطی اتفاق می افتن که به صورت پیش‌فرض معلومه بازتاب خبری خوبی داره. چرا؟ چون یکی از اشخاص این اتفاق ممکنه که آدم معروفی باشه. مثل ماجرای پرونده امروز ما که مقتول مدیر فنپیج یکی از خانومهای بازیگر معروف ایرانی هستش. با من همراه باشید تا جزئیات این پرونده رو با هم بررسی کنیم. سلام، علی هستم. به کانال سکوت خوش آمدید. ساعت 8 شب 17 تیر ماه 1400 یک زن و شوهر با پلیس شهر تهران تماس گرفتن و از پیدا شدن یک جسد در کنار بزرگراه خرازی خبر دادن. اون زن و شوهر میگفتن داشتن از برنامه کوهنوردیشون در غرب تهران برمیگشتن که موقع عکس گرفتن توی سلفی توجهشون به چیز مشکوکی در گوشه تصویر جلب شده بود که بعداً فهمیده بودن اون جسد یک مرد جوان بوده. ماموران پلیس به محل حادثه رفتن و بررسی‌ها روی جسد معلوم کردش که مقتول مرد جوانی بود که حدود 12 ساعت قبل از کشف جسدش با ضربه‌های چاقو کشته شده بود و به احتمال خیلی زیاد بعد از قتل به اونجا آورده شده بود. توی بررسی لباس‌های مقتول هیچ کارت شناسایی و یا اوراق هویتی از اون وجود نداشت و برای همین بعد از عکس برداری از محل حادثه جسد به پزشکی قانونی منتقل شد و پلیس هم برای پیدا کردن قاتل و شناسایی هویت مقتول کار خودش رو شروع کرد. مأمورها قبل از هر چیزی سعی کردن با پرسجو از اهالی اون منطقه موارد مشکوکی که ممکن اونا دیده باشن رو شناسایی کنن و توی همین پرسجوها معلوم میشه که حدود ساعت 7 تا 8 صبح اون روز یک خودروی پژو در محل کشف شده جسد نگه داشته بوده. به این ترتیب پلیس احتمال خیلی زیادی میداد که جنازه از همون پژو به پایین انداخته شده باشه. خب شاهدهای محلی در همین حد تونستن به پلیس کمک کنن، اما در کنار این پرسجوها با استعلام اثر انگشت مقتول مشخص شد که اون شخصی به نام فردین بود که 28 سال داشت و صاحب یک شرکت توی خیابون ستارخانه تهران بود. اون توی تهران تنها زندگی میکرد و خانوادش توی شهرستان بودن و از اونجایی هم که ساعت زیادی از مرگش نمیگذشت کسی هنوز متوجه به قتل رسیدنش نشده بود. اما اینها تنها چیزهایی نبودش که در مورد فردین کشف شد، چون بعد از کمی تحقیقات بیشتر مشخص شد که اون مدت‌ها بوده توی مجامع عمومی با لباس روحانیت تردد می‌کرده و بیشتر آدم‌هایی هم که اون رو می‌شناختن اون رو به عنوان یک روحانی و یا آخوند می‌شناختن. اما چیزی که هیچ کس از اون اطلاع نداشت این بودش که فردین که ادعا میکرد آخوند و شال گردن سبز سیدی به گردن مینداخت و عمامه سیاه هم به سر میگذاشت اصلا توی حوزه علمیه درس نخونده بود. اما باز هم این اطلاعات تمام چیزهایی نبودن که در مورد مقتول به دست اومد. پلیس حالا متوجه شده بودن که اون مدیر فنپیج یکی از بازیگرهای معروف به نام خانم بهنوش بختیاری هم بوده و حتی با همون لباس روحانیتش با خانم بختیاری دیده شده بود. نمکتون رو که پر میکنین هیچ توجهی به ریختن نمک ها ندارید، ولی وقتی زعفرون رو میسازی به دونه دونش توجه میکنید، اما غافل از این که بدون نمک هیچ غذایی طعم نداره و خوشمزه نیست. اما بدون زعفرون میشه سالها و ماها آشپزی کرد و غذا درست کرد. مراقب نمک‌های زندگیتون باشین. ساده و بی‌ریا همیشه در دسترس، اما اگه روزی نباشن وای به حال سفره بی‌طعم زندگیتون. به هر حال این اطلاعات نشون میدادش که فردین آدم بسیار پرحاشیه‌ای بودش و احتمالاً قربانی یکی از همین حواشی زندگیش شده بود. اما کلید مهم باز شدن قفل راز قتل این فرد روحانی نما در کشفیات بعدی پلیس بود. پلیس ها بعد از بررسی سوابق تلفن و پرسجو از افرادی که فردین رو میشناختن
متوجه شدن که اون با منشی شرکتش که مینو نام داشت روابطی فراتر از رابطه کاری داشته. این رابطه اگرچه برای خیلی ها دقیقا مشخص نبود، اما همه فهمیده بودن که اون با مینو ارتباط هایی داشت و در ادامه همین ارتباط ها اونا با هم دچار اختلاف و درگیری هم شده بودن. علاوه بر همه اینها معلوم شدش که شوهر مینو دقیقا یک خودروی پژو 405 داشته که از روزی که فردین کشته شده بود اون هم با ماشینش ناپدید شده بود. خب همین اطلاعات باعث شده بود که با دستور قاضی پرونده مینو منشی شرکت فردین هم مورد پرسجو و تحقیق مامورها قرار بگیره. اون میگفت از مدتی قبل توی شرکت فردین مشغول کار شده بودم و سعی کرده بودم که یک کار بی‌حاشیه برای خودم داشته باشم. اما مدتی قبل وقتی که به خاطر مسائل کاری با فردین به یک رستوران رفته بود و باهاش غذا خورده بود، این ماجرا به گوش شوهرش هم رسیده بود. اون ادعا میکرد که هیچ رابطه‌ای خارج از رابطه کاری با فردین نداشته و فقط یک شام مختصر با اون به بیرون رفته بود. اما خب پلیس‌ها هم نمیتونستن روی این حرفای اون مطمئن باشن، مخصوصا که فهمیده بودن این درگیری مدتی بود که ادامه داشته. خلاصه با ادامه بازجویی‌ها از مینو اون زن مجبور شدش که نکته‌های بیشتری از این اختلاف رو بگه و معلوم شدش که مشکل فقط یک قرار شام نبوده. اون میگفت بدبختانه شوهرش بهنام مرد فوق‌العاده شکاکیه و با توجه به اینکه اونم منشی هست و مجبوره که با مدیر شرکتش مراوده‌هایی در رابطه با کار داشته باشه، اما شوهرش از خودش حساسیت‌های زیادی نشون داده بود و همین گیر دادن‌های بهنام یعنی شوهرش باعث شده بود که اون موضوع رو به رئیسش یعنی فردین بگه تا بلکه اون بتونه با صحبت کردن با شوهرش به اون بفهمونه که رابطه اونها فقط یک رابطه کاری هستش و نه چیز دیگه. اما فردین از شنیدن این حرفای مینو عصبانی شده بود و به اون گفته بود که شوهرش حق نداره بدون دلیل و مدرک به اون تهمت بزنه. خلاصه سر همین موضوع اونا چند باری با هم درگیری لفظی پیدا میکنن و جالب این بودش که مینو هم بیخیال شغلی که توی دفتر فردین داشت نمیشد. حالا چرا بیخیال شغلش نمیشد رو خدا داند. اما اون میگفت که شوهرش اون رو مجبور کرده بود که جایی با فردین قرار بگذاره تا اونا بتونن با هم حرف بزنن و مشکلشون رو حل کنن. اون هم همین کار رو کرده بود و محل قرارشون جایی در غرب تهران بود. بهنام و فردین اون روز به محل قرار میرن اما بدون مینو. مینو هم ادعا میکرد که هیچ اطلاعی از تصمیم شوهرش برای قتل رئیسش نداشته و اون حتی خودش هم با شنیدن خبر فرار کردن بهنام و کشته شدن فردین حسابی متعجبه. 6 روز بعد از کشته شدن فردین، بهنوش بختیاری هم یک استوری و یک عکس 2 نفره از خودش و فردین توی صفحه اینستاگرامش گذاشت و زیرش نوشت حاج آقا همتی روحت شاد، تو فقط مدیر فنپیج من نبودی بلکه یک انسان بودی و روزی که بهت گفتم تو بچه آخون ما رو قبول نداری به هم گفتی که من حجاب قلب شما رو دیدم. خدای من باورم نمیشه که به خاطر دزدی شما رو به قتل رسوندن. شکر که شنیدم قاتل دستگیر شده وگرنه تا ابد قلبم میسوخت. روحت شاد. با انتشار این استوری بهنوش بودش که همه برای هم شروع کردن عکسای حاج آقا همتی رو فوروارد کردن و مشخص شدش که اطلاعاتی که بهنوش توی استوریش گذاشته بود همه اشتباه بود. یکی اینکه فردین اصلا روحانی و آخوند نبود و ثانی هم برای دزدی کشته نشده بود و ثالثاً قاتلش هم دستگیر نشده بود. خلاصه همین چیزها باعث میشه که مسئولین پلیس هم مجبور بشن که موضوع رو خیلی سریع رسانه‌ای کنن و اون وقت بودش که بهنوش بختیاری اومد و گفت که به هیچ وجه از آخوند نبودن مقتول اطلاعی نداشته و اصلا اون شخص ادمین پیجش نبود و حاج آقا همتی نمنه. اون فقط باهاش آشنا بوده و وقتی هم پیشش می اومده با لباس روحانیت بوده و به خاطر احترامی هم که بهش داشته هیچ وقت ازش کارت شناسایی نخواسته بوده. البته بهنوش این موضوع رو هم مطرح کردش که فردین هیچ بدی در حق اون انجام نداده بود و فقط این موضوع باعث شدش که اون از این به بعد بیشتر حواسش به لباسهای کسانی که باهاش کار میکنن باشه. بله، تا حدود 1 ماه هیچ خبری از قاتل نمیشه و تجسسهای پلیس هم برای پیدا کردنش تمام بیهوده بود. تا اینکه در روز 14 مرداد به پلیس عراق گزارشی داده میشه که در نزدیکی یکی از روستاها تیراندازی و احتمالاً گروگانگیری رخ داده.
مامورها خیلی سریع به محل گزارش شده که یک مرغداری بود میرن و اونجا خودروی پژوی بهنام رو میبینن که انگار تصادف کرده بود. مرد گروگانگیر داخل مرغداری بود و پلیس‌ها خیلی سریع فهمیدن که اون همون بهنام فراری قاتل فردینه و بالاخره با حضور مامورهای پلیس و کلی صحبت کردن بهنام مجاب شد که خودش رو تسلیم کنه. اون یک قبض کلاش و 65 تیر همراه خودش داشت. بهنام توی بازجویی به گناهش اعتراف کرد و گفت که روز حادثه واقعا قصد حرف زدن با فردین رو داشته و برای همین اون رو سوار ماشین خودش کرده بود و توی مسیر اونا با هم حرف زده بودن. بهنام میگفت فردین برای اینکه ثابت کنه هیچ رابطه ای با همسرش نداشته پیامک‌هاشون رو بهش نشون داده بود، اما یهو وسط پیامک‌ها چند تا متن عاشقانه و خاص رو دیده بود. اون با دیدن اون پیامک‌ها عصبانی میشه و گوشی فردین رو میقاپه و وقتی وارد گالری شده بود عکسای دو نفره همسرش با فردین رو دیده بود. بله، همین باعث شده بود که اون در یک لحظه چاقویی رو از جیبش در بیاره و قبل از اینکه فردین بتونه واکنشی از خودش نشون بده اون رو با چاقو به قتل برسونه. بعد از قتل هم اون جنازه رو در همون نزدیکی‌های بزرگ رها کرده بود و تا قبل از جریان گروگانگیری هم فراری بودش. بهنام در رابطه با جریان گروگانگیری گفتش که اون یک ماه توی تکاپوی خریدن تفنگ بود تا بتونه از راه دور باهاش همسرش مینو رو هم بکشه، اما خب روز دستگیری مردم اون رو با سلاحش دیده بودن و خواسته بودن که به پلیس گزارشش رو بدن. بهنام هم تصمیم گرفته بود برای فرار از مخمصه چند نفر رو گروگان بگیره که خب موفق نشده بود. آخرین خبری که از این پرونده منتشر شده دقیقاً همین بود که قاتل دستگیر شد و بعد از این مرحله دیگه هنوز هیچ خبری از دادگاه یا حکم احتمالی بهنام منتشر نشد و باید منتظر بود و دید که اولیای دم مقتول و دادگاه چه تصمیمی در مورد این مرد میگیرن. خلاصه این تمام جزئیات ماجرای پرونده عجیب و غریب قتل شخصی بودش که البته به ادعای رسانه‌های داخلی روحانی نبود و به صورت جعلی لباس روحانیت می‌پوشید. نظر شما در مورد این پرونده چیه؟ آیا فکر می‌کنید که مینو راست میگه و رابطه‌ای با مقتول نداشته و یا اینکه بهنام درست میگه و واقعا همسرش بهش خیانت کرده بوده؟ و یا اصلاً حاج آقا همتی واقعا روحانی نبوده و یا اینکه دلیلی برای گفتن روحانی نبودنش وجود داره؟ حتما نظراتتون رو در رابطه با این پرونده برام در قسمت کامنت ها بنویسید. عزیزان مرسی که امروز هم تا انتها با من همراه بودید. مراقب خودتون خیلی خیلی باشید. تا یک پرونده جنایی دیگر، بدرود.